با عرض درود و سلام به شما هموطنان عزیز. نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلام دیگه در خدمتتون. ایران غرق انقلاب است، ایران غرق خون است، ولی بوی آزادی، بوی پیروزی از همه جای سرزمین زیبای ایران به مشام هممون میرسه. من در این تظاهرات لندن برای شما این برنامه را ضبط میکنم. اگه کیفیت برنامه خوب نیست از همینجا عذر میخوام. امیدوارم که شما مردم غیور و شجاع ایران ضمن همت دوچندان بتونید همچنان به مقاومت و مبارزتون ادامه بدید تا دشمن کثیف و خونخوار را از سرزمینمون برای همیشه بیرون کنیم. به همه شما هموطنان در داخل ایران و مخصوصاً خانواده هایی که عزیزانشان را در این راه از دست دادن تسلیت عرض بکنم. در این برنامه دوست دارم یه سری از فعالیت های هموطنان در خارج از کشور رو برای شما نشون بدم و بگم که کلا در این 2 هفته چی گذشت. از اونجایی که این حکومت جهل و جور ما را از هم جدا کرد، ایرانمون رو از بچه هاش جدا کرد، فکر با قطع اینترنت و همه خطوط تلفنی داخلی و خارجی میتونه صدای ما و شما را خفه کنه، ولی سخت در اشتباه بود. معمولا در حکومت‌های دیکتاتوری اون رده بالایی ها و مسئولین بیخردشون توهم میگیرن، ولی در ایران همه مزدوران هم توهم گرفتن و وقتی میشینه پای تلویزیون کثیف این حکومت و یه سری مزدور اومدن اونجا با خنده و با شادی برنامه اخباریشون شروع میکنن و یا یک سری چرندیاتی را میان میسازن، هنوزم بعد از 50 سال میخوان مردم رو فریب بدن. واقعا این چیزی جز توهم نیست و الله همه میدونین، شماها در کف خیابونای اونجا حضور دارین، شما با چشمتون همه چی را دیدین، شما همه چی را لمس کردین، شما شهید دادین، جانباخته دادین، مجروح دادین، خون دادین. پس دیگه این احمق هایی که میان و در جلوی تلویزیون و یا گزارش های مختلف میشینن این چرندیات رو به شما نشون میدن، آدم نمیدونه واقعا اینا آیا بیماری دارن، مریضی دارن یا عمدن اینجوری میکنن. در هر صورت چیزی که مشخصه، شما مردم عزیز نشون دادین نه تنها به این مسئولین بیخرد بلکه به همه دنیا نشون دادین که شما برای همیشه میخوان این رژیم رو سرنگون بکنید و این همت و شجاعت شما نه تنها بزرگترین مشت و به دهن این مسئولین و این خامنه‌ای جنایتکار و خونخوار زد، بلکه به تمام جهانیان نشون داد که شما چقدر شجاعین. همه ما واقعا سر تعظیم در برابر شما فرود میاریم و به این پرچم شیر و خورشید قسم که هموطنان خارج شما 1 ثانیه از پای ننشستن. من در آن روزهای اول که تظاهرات و اعتراضات شروع شد از بازاریان شجاع ایران و بعد به سراسر کشور گسترش پیدا کرد که متاسفانه 2 روز بعدش تمام ارتباطات ایرانیان عزیز داخل و خارج با هم قطع کردند. باور کنید 1 روز نبوده که ماها در اعتراضات شرکت نکنیم. از برلین تا فرانسه، از لندن تا آمریکا، از آمریکا تا آرژانتین و ژاپن و کره جنوبی، کره شمالی که مثل این رژیم، همه جای دنیا مردم اومدن بیرون و صبح تا شب فریاد زدن، صدای شما را به گوش جهانیان رساندن. در این میان صدها NGO، گروه و انجمن بیانیه های مختلف صادر کردن، از وکلا بگیر تا انجمن ملی سلامت رازی، به صدها جا نامه دادیم، بیانیه دادیم، همه در حمایت از مردم شما. توییتر فعال شد، اینستاگرام فعال شد، فیسبوک فعال شد، تظاهرات کف خیابون‌های خارج. دوستان در این سفارت لندن که می‌بینید پرچم نحس آخوندهای خونخوار 4 دفعه پایین کشیده شد، پاره شد، آتش زده شد و به جاش پرچم مقدس شیر و خورشید برافراشته شد. هموطنان پر از خشمن، پر از ناراحتیان، پر از شجاعتن. 4 تا غیور دلاور مرد ایرانی در لندن که با صدها نیروی پلیس اینجا وایستاده
اومدن رفتن از نرده‌های سفارت پرچم کثیف آخوندها را پایین کشیدن، حتی رفتن زندانیش هم کشیدن. فقط خواستم در اینجا به طور خلاصه برای شما عزیزان بگم که 10,000 نفر در هر شهر خارج اومدن و هم پای شما صبح تا شب جلوی سفارت ها، جلوی دفاتر نخست وزیری، در میدانهای اصلی شهرهای واشنگتن تا همه جا رفتن و فریاد زدن و از شما حمایت کردن. و مهمترین نکته‌ای که در طی این 2 هفته ما شاهد بودیم این همبستگی بود که با این قتل عام وحشیانه‌ای که این حکومت به وجود آورد بین ایرانیان دیاسپورا و اپوزیسیون به وجود اومد. حتی افرادی که مخالف شاهزاده رضا پهلوی بودن هم اومدن با شهامت گفتن الان وقت همبستگی است، الان وقت سکوت نیست. و صدای شما در عین حالی که اینترنت رو قطع کردن، تلفن‌ها رو قطع کردن، خیلی وسیع‌تر به گوش جهانیان رسید. در واقع با قطع این ارتباطات، قطع رابطه مادر و فرزندانش، 10 میلیون ایرانی در خارج خونشون به جوش اومد. ما به همه جهانیان فریاد صدای شما را رسوندیم و همچنان ادامه میدیم. این نفرتی که این حکومت در دل ماها ایجاد کرد با فریادهای بلنده که کاهش پیدا میکنه و همچنان مبارزاتمون رو ادامه میدیم. صدای شما را به گوش جهانیان میرسونیم تا روزی که نسل این حکومت فاسد از روی ایران برچیده بشه، تا هیچ وقت دیگه حکومت اسلامی یا مذهب دیگه حتی در ایران ما جرأت اینی که حرفی بزنه نداشته باشه. مردم ما نشون دادن که با شهامت، با دلاوری، اون بچه‌های جوانی که با شجاعت تمام یک جانباخته را روی دوش داشتن و زیر رگبار گلوله ها فرار میکردن، نشون دادن که دیگه نمیترسن. نشون دادن که اون ایرانی، اون شهامت، اون شجاعتشون دیگه زبان زد تمام عالم شد. تمام دنیا، تمام سیاستمداران، تمام NGO ها، حتی اتحادیه‌های کارگری، اتحادیه‌های مختلف اومدن و از شما حمایت کردن. در شبی که 20,000 نفر و چه بسا بیشتر از هموطنان کشته شده، این حکومت وحشی اومد رابطه شما را با بچه هاتون قطع کرد، در صورتی که همین نکته باعث شد خشم ایرانیان خارج بیشتر بشه. ایرانیان با فریاد بلندتر صدای شما را به گوش جهانیان رساندن و این ادامه خواهد داشت. واقعا اگه جو این تظاهرات را ببینید، اگه احساسات ایرانیان در خارج را ببینید، یک ذره شک نمی کنید. همجوری که شما با اون اتحاد، با اون همبستگی و با اون در واقع اعتماد به نفس و با قاطعیت کامل برای سرنگونی سینه‌تون جلوی گلوله این حرومزاده ها گذاشتید و پیش رفتید، مردم خارج هم همچنان از هر طریقی که تونستن خواب پای شما اومدن و همه با هم میگن کینگ رضا پهلوی، جاوید شاه. واقعا این شعار نمادین این انقلاب که شماها با اون فریادهای جاوید شاه در روبروی مسلسلهای رژیم با اون بلندی در تعداد میلیونی فریاد زدین، شد شعار انقلاب 1404 و شعاری شد که همه مردم رو دور هم جمع کرد و همه اینها باعث شد که تا جهانیان جایگاه و مقام شاهزاده رضا پهلوی را بشناسند. شعار جاوید شاه شما باعث شد که تمام دنیا رهبری شاهزاده رضا پهلوی و خردمند بودن این شخص رو به رسمیت بشناسه. با صدها روزنامه و تلویزیونیشون مصاحبه داشتند، با صدها مقام ملاقات داشتند، به کنگره امریکا رفتند، با پرزیدنت ترامپ صحبت کردن، با معاونینشون، با هر مقامی که تونستن. شاید در پیام هایی که ایشون هر شب برای من و شما میدن خستگی و خشم و ناراحتی را در چهره ایشون هم میبینید، ولی از پایینش هستند.
تیمشون، افراد مشاورینشون و همه ایرانیان. این حکومت دیگه به پایانش رسیده. بعد این قتل عام بزرگ وحشیانه‌ای که در تاریخ سابقه نداشته، حتی اگه همه دنیا هم دست به دست هم بده، نمیتونه این حکومت رو نگه داره. این حکومت با این قتل عام وحشیانه دست مغول رو از پشت بست، دست چنگیز رو از پشت بست، دست اعراب وحشی که در 1400 سال پیش به ما حمله کردن رو از پشت بست، کودک رو در برابر پدر کشت، رفت مجروحان رو از بیمارستان در حالی که هنوز اکسیژن بهشون وصله، هنوز سرم بهشون وصل بود، تیر خلاص زد، رفت یه سری تروریست از عراق آورد و شما را به راگبار بست. ولی خواهیم دید که این خونهای شما، این فریادهای شما بی هدر نخواهد ماند. رهبری که شاهزاده در این 2 هفته نشون دادن، با ذکاوت و خردمندی که دارن، نشون دادن که تصمیمات به جا گرفتن و همراه شما هستن و در اولین فرصت همونجوری که خودشون اعلام کردن در کنار شما خواهد بود. باور کنید من از هموطنان ایرانی از 10 نفرشون شنیدم که سعی کردن حتی بیان داخل ایران مبارزه کنن. حماقت چقدر باید باشه؟ آیا میشه 30 میلیون نفر اغتشاشگر بیاد بیرون؟ اصلا شما فکر کردین با کی طرفین؟ این نسل زدی که اومده و اونجوری از سنین 13 تا 20-25 میاد و از گلوله شما نمیترسه، فکر میکنید که آیا فریب این چرندیات شما را میخوره؟ آقای روحانی، آقای خمینی، آقای هر احمق دیگه ای، من واقعا نمیدونم، یکم احساساتی هم هستم، چون ماها نمیدونید چقدر تحت فشار بودیم با این جدایی که بین من و ماها و شماها انداختن. دیدم در تلویزیون‌های مختلف من جمله ایران اینترنشنال که واقعا این عزیزان زحمت کشیدن، من و تو، ایران فردا و 10 تلویزیون دیگه که ساتلایت دارن و صدای مردم به گوش شما رسوندن و صدای شما رو به گوش جهانیان. ایرانیان عزیز میان تکست میدن، پیامک میدن، به پدر مادرهاشون سلام میگن، احوال پرسیشون رو میکنن. آدم مو به تنش سیخ میشه. مگه میشه شما رابطه 90 میلیون رو با 10 میلیون دیگه در خارج قطع کنید؟ چقدر حماقت. و من هم به نوبه خودم در اینجا دوست دارم به تمام خانواده و فامیلم که بگم روزهای آزادی ما نزدیکه. فاطمه عزیز، سوسن عزیز، خواهر عزیزم، همه فامیل، همه ایران، فرق نمیکنه. امیدوارم روزهای آزادی ما نزدیک باشه و برای همیشه از شر این حکومت جهل و جهر و فساد رهایی یابیم و مثل دنیا زندگی کنیم. من دیدین که همیشه در رابطه با سلامت حرف میزنم، ولی وقتی که مجروحین بیمارستان رو میرن تیر خلاص میزنن، وقتی با کامیون هزاران جنازه جانباخته‌ها را با بی احترامی پرت میکنن این ور اون ور، دیگه سلامت چه مفهومی داره؟ ولی شک نداشته باشین روزی میرسه که با این توانایی هایی که ما ایرانی‌ها داریم، با این متخصصینی که در همه جای دنیا هستن، با این عشق و علاقه و شجاعت و مهربانی که شما در داخل ایران نشون دادین، این حکومت سرنگون میشه و بعد سلامت ما درست میشه، نحوه مدیریتش درست میشه، مردم به حق حقوقشون میرسن، آزادی بیان میاد، آزادی حقوق بشر برقرار میشه، همه چیز میاد و شما مردم برای همیشه از شر این مذهب که کشور ما را 1400 سال به اسارت گرفته رها میشین. هموطنان، فقط این سرنگونی حکومت نیست که به زودی خواهیم دید. ما یه رنسانس را داریم تجربه میکنیم، همونجوری که در اروپا رنسانس تونست دین را از حکومت جدا بکنه، این اتفاق در ایران داره میفته و این یک حرکت کوچک نیست، این همه دنیا را تکون داده و بعد از این خواهیم دید در 5 سال دیگه، 10 سال دیگه، 15 سال دیگه که مردم کشورهای منطقه از افغانستان تا عربستان و تا قطر و تا بحرین که
همشون تحت فشار این مذهب دارن زندگی میکنن، اینها هم حرکت ما رو دنبال میکنن. اونها هم به سکولاریسم و جدای دین از مذهب خواهند رسید و اصلا مهم نیست که یه عده فاناتیک و تعصبی حتی در این لندن میان به تظاهرات ما حمله میکنن و از حکومت جهل و جور و فساد حمایت میکنن. اینها به دو دلیل حمایت میکنن. مردمش به این دلیل از این حکومت ناس حمایت میکنه برای اینکه خیلی از اینا را پول میده، خیلی از اینا نوکر و مزدورانش هستن و یه سری افراد دیگه هم که ضد اسرائیل هستن میان به خاطر یه شوق و ذوقی که داخل ایران مردم ها بدبختی بکشن ولی صدای مرگ بر اسرائیل و مرگ بر آمریکا رو بشنون و تنها پایه ضد اسرائیل و آمریکا در منطقه الان حکومت نعسه، ناچارن از این حکومت دفاع میکنن ولی کور خوندن. مردم ما نشون خواهد داد که دیگه این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده. پهلوی یعنی آینده ما، یعنی نجات ایران و برقراری یک دموکراسی، برقراری حقوق بشر و برقراری حق انسانیت و حق زندگی. و حکومت‌های عربی و منطقه هم دفاع میکنن از این حکومت برای اینکه نمیخوان سربلندی ایران رو ببینن، برای اینکه میدونن وقتی ایران آزاد باشه، وقتی ایران آباد بشه، کی میره عربستان، کی میره قطر، کویت میشه کلیچند. مردم منطقه و این حکومت‌ها اینا رو میدونن. ایران میشه مرکز دموکراسی خلیج فارس و منطقه و مدیترانه. ایران میشه صدای دموکراسی خواهی در جهان آزاد خلیج فارس. ایران میشه کشوری که تمام دنیا باش ارتباطات خواهد داشت. ایران میشه کشوری که سرمایه گذاری میشه، پیشرفت میکنه و یک قدرت ریلایبل و قابل اعتماد و خیلی محترم و با فرهنگ دنیا خواهد شد. این کشورهای عربی اینو میدونن، حتی خیلی از این کشورهای غربی هم اینو میدونن. برای همینه که نمیخوان بعضیاشون حمایت بکنن ولی کور خوندن. تمام دنیا هم همجوری که شاهزاده گفتن دست به دست هم بده. دیگه ما ایرانی نمیذاریم این حکومت ننگین برای زمان بیشتری به ما حاکمیت کنه. دیگه به آخرش رسیده. دیگه این حکومت جایی در زندگی ما ایرانیان نخواهد داشت. چه دلیلی داره که شماها گرسنگی بکشید، شماها بدبختی بکشید، شماها بیماری بکشید ولی اون پول شما و منو بده به حزب الله و حماس و هزار گروه تروریستی دیگه؟ هیچ نگران نباشید. درسته همه داغ داریم، همه زنج کشیدیم ولی این اتفاق دیگه، این قتل عام دیگه باعث شد که این حکومت گورشو با دست خودشو بکنه. الان وقت عزاداری نیست، الان وقت سختی است، الان وقت مبارزه است. ما با مشت‌های گره زده، با شجاعت، با همت فریاد میزنیم، چه شما در داخل و چه ما در خارج. هزاران ایرانی 2 هفته است نرفتن سر کار. من نرفتم سر کار. میلیون ها ایرانی کار و زندگیشون رو ول کردن صدای شما رو به جهانیان برسونن و موفق بودیم. چه شما در داخل ضربه بزرگی به این حکومت زدین که خیلی هاشون آماده شدن میخوان فرار بکنن و چه ماها در خارج فریاد بلند شما رو به جهانیان اونقدر محکم رسوندیم که همه زهر ترک شدن. هزاران سیاستمدار خارجی اومده پشت سر شما. واقعا از هر جنبه که به این قضیه نگاه بکنی متوجه میشین که این بار آخره، این آخرین نبرده هموطنان، برمیگرده. این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده. همونجوری که شاهزاده گفتن حکومت آینده رو هم رأی شما انتخاب میکنه. یه عده میان میگن از کجا بدونیم که فردا حکومت بعدی هم دیکتاتور نشه؟ نمیشه. چرا که نسل زد نسلی نیست که فریب بخوره، نسلی نیست که خمینی جلاد توی ماه ببینه، نسلی آگاهه، نسلیه که با اینترنت بزرگ شده، نسلیه که اطلاعات داره، نسلیه که شعور و فهم داره.
و از همه مهمتر در فردای پیروزی با پایه‌گذاری سیستم دموکراتیک و با قانون اساسی درست نمیذاریم هیچ دیکتاتوری دیگه در ایران با وجود بیاد. این رنسانس پایان دیکتاتوری در ایرانه. این رنسانس پایان غم و اندوه و عزاداری در ایرانه. این رنسانس شروع آزادی، شروع پیشرفت، شروع بزرگی ایرانه. ایران را به جهانیان نشون خواهیم داد و این خونهای ریخته پایمال نخواهد شد. همونجوری که در تاریخ چند هزار ساله ایران هزاران ایرانی جانشونو بر کف دستشون گذاشتن و با هزاران جهل و جرف مبارزه کردند، این دفعه نوبت من و شماست. جانم فدای ایران، جان شما فدای ایران. و نشون دادین، واقعا نمیدونین ما اشک بر چشم فریاد زدیم وقتی که کلیپ ها و ویدیوهای شما را که هر از گاهی به دستمون میرسه. نمیدونین ایرانیان خارج کشور با چه خشم و نفرتی فریاد میزنن مرگ بر جمهوری جهل و جور و فساد. اون مادر وقتی اینو از ته دل میگه، همسایش میگه، فامیل اون میگه، اینها اومدن ریشه اسلام از کشور ما برچیدن. اینها باعث بیداری مردم ما شدن و هرچی ننگ و نفرت برای همیشه از کشورمان برچیده شد. من امیدوارم که در برنامه بعدی که براتون تهیه میکنم کشورمون آزاد شده باشه، شاهد جشن آزادی شما در داخل و همچنین در خارج ایران باشیم تا با مشت‌های گره زده عزاداریم رو بعد از پیروزی انجام بدیم و جشن برگزاری پیروزی در تک تک میادین شهر و بازگشت شاهزاده رضا پهلوی و 10 میلیون ایرانی دیگه در ایران رو با هم دیگه جشن بگیریم. هموطنان، این روزها دور نیست، این روزها دیگه شعار نیست. شما دارین لمس میکنیم، ما هم لمس میکنیم. به زودی در ایران میلیون ها نفر جشن برگزار میکنن. پس خواهشاً در شرایطی که همه غمگینیم، در شرایطی که همه داغ داریم، در شرایطی که 40-50 هزار جوون از دست دادیم، همچنان باید مبارزه کنیم. امیدوارم که در برنامه‌های بعدی جشن پیروزی را بگیریم و در کنار هم بریم برای آبادی و بازسازی ایران، چرا که کار خیلی داریم. ما خیلی کار داریم و باور داشته باشیم با خودتون، با سیاست هایی که شاهزاده برنامه ریزی کردن، با فعالیت هایی که 10 میلیون ایرانی با برنامه هایی که داریم همه برمیگردیم و ایرانو اونقدر خوب میسازیم که مشتی بشه به دهن تمام کشورهای غربی که طرفدار این رژیمن و یا اون اعرابی که در خلیج فارس هنوز دوست دارن این کشور رو این رژیم رو نگه دارن. ما دیگه نمیتونیم به زندگی ادامه بدیم تا این حکومت رو سرنگون کنیم. در اینجا به پایان برنامه میرسیم. به همه شما درود میفرستم، به همه شما عزیزانی که عزیزی رو از دست دادین بازم تسلیت عرض میکنم، ولی عزاداریم رو میذاریم برای بعد. فعلا زمان مبارزه است، فعلا زمان شعار جاوید شاه و این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده. امیدوارم که هر جا هستیم مواظب خودتون باشین و با برنامه ریزی و با همت و با غیرت مثل این 2 هفته گذشته بریم برای سرنگونی این رژیم جهل و جور و فساد و ایرانمون رو برای همیشه آزاد کنیم. پاینده ایران.